این برای خورشت کرفس سیر و پیاز رو تفت میدیم تا سبک شه. بعد بهش زردچوبه، فلفل قرمز و نمک رو اضافه میکنیم. توی این مرحله گوشت رو اضافه میکنیم، تیکه های ریز و چیزی که خیلی مهمه خیلی زیاد گوشت باید با پیاز تفت بخوره و کامل به صورت آبش در بیاد و تقریبا پختش توی این مرحله کامل بشه. 45 دقیقه بعد شما یه گوشت کاراملی تقریبا پخته و آماده دارین که اصلا تو همین مرحله میتونید بریزی رای نون و کارو یه سره کنید. گوشتمون به این مرحله که رسید، سبزی نعنا جعفری که از قبل تفت دادیم نصفشو بریز ببینم چقدر میشه. بهش اضافه میکنیم و میذاریم یکم با هم دیگه تفت بخورن. یه مقدار که سبزی ها تفت داده شد، آب جوشیده ولرم رو به خورشتمون اضافه میکنیم. میره برای 2.5 تا 3 ساعت قل ریز و جا افتادن خورش و در نهایت ما کرفس و آخر سر بهش اضافه میکنیم. خب میریم برای تفت دادن کرفس ها. ریختن بعدی کرفس کاملا سلیقه‌ایه ولی زیاد نریزید چون تلخش میکنه. من در حین تفت دادن کرفس هم یک مقدار سیر رو هم بهشون اضافه میکنم چون میخوایم کرفس توی خورشتمون جوندار باشه. خیلی تفتش نمیدیم، همین که یکم با نمک و سیری که زدیم تفت بخوره و یکم جمع بشه همون برامون کافیه. همچنان خورش در حال غل زدن ولی هنوز برای اضافه کردن کرفس ها زمان داریم. باید بذاریم غلظت خورشتمون بیشتر بشه. این به کنار. ما این یه مقدار سلیقه‌ایه. بنداز سعید جان. یه چند تا این لیموها برای ترش شدنش ما به خورشتمون اضافه میکنیم و در نهایت که کرفس رو اضافه کردیم باز ترشیش رو با آب لیمو و نمکش رو در انتها بالانس میکنیم. خب تو این مرحله که خورشتمون به اون غلظتی که میخوایم رسید و اوکی شد، تقریبا نیم ساعت 40 دقیقه آخر ما کرفس رو به خورشتمون، کرفسی که قبل تفت داده بودیم رو به خورشتمون اضافه میکنیم و میذاریم تقریبا یه نیم ساعت تا 45 دقیقه مجددا قل بخوره. خب اینم از سرگذشت خورشت کرفسمون آماده شد که در ظرف‌های مختلف بره واسه بسته بندی.